از روزی که ما چشمامون رو باز کردیم، مامان و بابا اومدن به ما گفتن که باید دروغ بگیم. مثلا تو مدرسه میگفتیم که ما نمیدونیم اصلا ماهواره چیه یا دیش ماهواره اصلا چه شکلیه. ولی هزاران سال پیش ایرانیان به دروغ نگفتن معروف بودن. بیایم برگردیم به زمان هخامنشیان. موقعی که به اون زمان برگردیم میبینیم هرچی نوشته داریم بیشترشون از طرف یونانیاست و خیلی هم دروغ درباره ایران گفتن، چون که دشمنمون بودن. ولی همیشه گفته بودن که ایرانی ها دروغ نمیگن. دروغ گفتن جرم خیلی بدی بود در ایران هخامنشی و اگر مردم ایران دروغ میگفتن به بدترین نوع شکنجه میشدن و بعدش هم کشته میشدن. حالا فرض کنیم حکومت با این ایده زیبای ضد دروغی یکی از معروفترین شاهاش بزرگترین دروغگوی تاریخ ایران بوده. این داستان میشه داستان دروغ بزرگ داریوش و منظور ما همون داریوش معروفه، داریوش بزرگ. کوروش بزرگ معروفترین، قویترین، مهربونترین پادشاه باستان بود. ولی قبل از گرفتن مصر از دنیا رفت. کوروش 3 دختر و 2 پسر داشت. پسر بزرگش کمبوجیه و پسر کوچکش بردیا نام داشت. موقعی که کوروش مرد کمبوجیه پادشاه شد. بردیا هم استاندار باختر شد یا ساتراپی باختر آمد دستش. ساتراپی هم یعنی استان. کمبوجیه هم از ترس از دست دادن قدرتش تصمیم گرفت بردیا رو یواشکی بکشه و این کار را انجام داد. کمبوجیه کاری کرد که هیچ ایرانی تا زمان ساسانیان نکرد: شکست لشکر مصر باستان و تصرف مصر. باید صحنه فوق‌العاده‌ای باشه برای سربازان ایرانی، دیدن اهرام مصر و زیبایی شهرهاشون. نوشته ها گفتن که کمبوجیه وحشی بوده، برعکس پدرش. رفتش مصر رو گرفت و بعد به خاطر پرانویا و دیوانگی که داشت گاو مقدس مصر رو کشت. موقعی که کمبوجیه هنوز مصر بود خبر میاد از ایران که نه آقا، بردیا زنده است و خودشو پادشاه نامیده. تازه بردیا هم دستور داده که برای 3 سال آینده کسی لازم نیست مالیات بده. مردم هم خوشحال در حال جشن و پایکوبی. حالا کمبوجیه چون استرسی شده بود سوار اسبش میشه که لشکرکشی کنه به ایران. موقعی که میشینه رو اسبش شمشیرش در میره، یه طوری میخوره به پاش خونریزی میکنه، خونریزی عفونت میشه و بعدش هم در بیابان میمیره. در این بین 1 نفر از مرگ بردیا با خبر بوده. اون داریوش یکی از سرداران ارتش کمبوجیه در مصر بود. داریوش فردی سرشناس هم بوده. 8 ماه میگذره و هنوز بردیای دروغین امپراتوری ایران رو کنترل میکنه. این بردیای دروغین در اصل کسی بوده به اسم گئومات که یک مغ بوده که انگار شباهت زیادی به بردیا داشته. مغ‌ها میشن روحانیون زرتشتی، افرادی که مردم رو به یکتاپرستی دعوت میکردن. ادامه داستان جالبتر هم میشه. یکی از افراد پادشاهی که دخترش زن بردیا بوده به دخترش میگه که به گوش بردیا با دقت بیشتری نگاه کن، ببین گوشاش سالمن یا نه. دختره نگاه کرد و دید که نه، طرف گوش نداره. بعدش هم رفتش به باباش گفت. باباش هم فهمید که داریوش راست گفته و انگار این بردیای واقعی نیست. بعد از این خبر چند نفر از افراد مهم ایران دور هم جمع میشن. بحث اصلیشون هم میشه کشتن گئومات یا بردیای دروغین. یکی از اون چند نفر داریوشه، داریوش فاتح مصر، و ساتراپی پارس هم دست پدرش بوده. این چند نفر یک روز بدون قرار ملاقات میرن به سوی مقر گئومات. دیژبان‌های قلم جرأت سوال کردن ندارن که چرا یهویی اومدین. اونا رو داخل راه میدن. این افرادم برای مذاکره نیومدن، برای کشت و کشتار آمدن. بعد یه نبرد طولانی بین این 2 گروه در کاخ روی میده و سرانجام داریوش و همراهانش گئومات رو میکشن و داریوش میشه پادشاه ایران. این داستان یونانی ها نگفتن، برعکس خود داریوش گفته. داریوش این داستان رو در کوههای بیستون در کرمانشاه نوشته. نزدیک 2000 سالم همگی این داستان رو باور داشتن، ولی با تحقیقات امروزی که داشتیم گره های زیادی تو این داستان پیدا کردیم.
مثلا پای کمبوجیه دقیقاً همون جای زخمی شد که پای گاو مقدس مصری زخمی شده بود. ولی سندهای جدید که از مصر باستان پیدا شده گفتن که اصلا گاوه نمرده و کمبوجیه را فرعون نامیدن. این یعنی اون مثل پدرش کوروش میگه که من فرعون مصرم و نیومدم فرهنگ شما را از بین ببرم. من اومدم فرعون شما بشم چون که من فرعون بهتری هستم. این سند داره نشون میده که کمبوجیه آدم بدی حداقل تو مصر نبوده. یا تاریخ میگه که کمبوجیه با خواهرانش ازدواج کرده که اینم باور نکردنیه. این نوشته هم از طرف هرودوته، ولی از طرف ایرانیان همچین چیزی ذکر نشده. فرض کنین که پادشاهی که انقدر نوشته دروغ گفتن بدترین گناهه و هیچ شهروند پارسی نباید دروغ بگه، خودش بزرگترین دروغ رو گفته. اصلا باورتون میشه که زنهای بردیا ندونستن که شوهرشون با شوهر قبلیشون فرق داره؟ داریوش بزرگ خدمت‌های زیادی واسه ایران کرد، مثل جاده سازی، آوردن پیک و سیستم‌های حکومتداری انقدر منظم بودن که موقعی اسکندر ایران رو گرفت همون سیستم رو کپی کرد. بعد رومی آمدن از اسکندر این سیستم رو تقلید کردن و همینجوری این سیستم جلو رفت و تغییری نکرد. یعنی انقدر سیستم حکومتداری ایران خوب بوده. همه این کارهای داریوش بوده. ولی داریوش از نظر خیلیا پسرای واقعی کوروش رو کشت. کمبوجیه رو کشت و بعدش هم رفت بردیای واقعی رو کشت. و اینم داستان ما بود از داریوش بزرگ، کسی که گفت دروغ بدترین گناهه و خودش شاید بزرگترین دروغگوی تاریخ بوده.